خب من اینا رو ساختم، کدای مربوط به کلاس رو زدم، تابلو کدای مربوط به کلاس اومدم ایمیل رو گذاشتم. حالا البته اینجا اولیش یوزرنیم بوده، ترتیب کاملا رعایت کنم. من حالا اصلا نبود چون ممکنه اینسرت نشه، واقعا ممکنه اینسرت نشه. و بعد پسورد بیایید دالر ایمیل رو بگذارید، یعنی یوزرنیم و پسورد ایمیل رو تو کن. خب اینسرت کردیم، سلکت کردیم و کانکتمون رو درست می‌ذارم. همین چیزه شما دیگه رو من می‌موندم از جلسات قبله و کاری ندارم. اینسرت یوزرم که دارم، می‌دارم که در واقع فرمش رو نوشتم، فرم در واقع آماده هستش. اینجا باید این ایجکس رو پیاده کنیم، بعد اینجا اینسرت اول اد می‌ریم و بعد اینسرت یوزرز رو بهش پاس میدیم. میریم تو ایندکس و در واقع من تو صفحه ایندکس هم بیام شروع کنم به اسکریپت نوشتن، یا تو همون صفحه در واقع جاوا JS/PHP تو اونم میتونم بنویسم. فقط زیر این بنویسید اول این اجرا میشه، بعد این پایین اجرا میشه. در خطی اینجا قبلا نوشتم، حالا اسکریپت رو قبلا نوشتم، بیام اسکریپت یه جایی شروع کنم نوشتم. خب اول کاری که میکنم اینه که اگه شما رفرنس بشه users dot on submit و function e و به این صورت بیام یا dot parent default برای که میخوا صفحه رفرش نشه این رو قرار میدیم و یه بر میذاریم به نام URL، میگیم دالر دیس، یعنی همون اشاره بکنه به همون کاری که داریم یا همون اسم یوزرز، در واقع آیدی یوزرز دات attr و اکشن بذاریم و بر 3 تا مقدار داره. یوزرنیم مثلا میشه با دالر هستش تو این دوتای دیگه نباشه. من نمیدونم اینجا این که آیدی یعنی چی اصلا نداره. یکی هم که کامنت و فامیلی و ایمیل ها، اینجا من ایمیل دارم، حواسم باشه که دیگه توه یوزرز اینجا ایمیل این رو عوض کنم، مثلا ایمیل رجیستر اسمشو نباید یکی باشه، توی صفحه نباید اسمایی که اینجا هستش یکی باشه. خب من یوزرنیم رو دارم دات بر یا قبلا گفتم فکر کنم بلد باشه پسورد و نمیدونم پسوردم داشتم، من فکر کنم اصلا نداشتم. خب پسورد و یه دارم باشه ایمیل رجیستر و همین رو میذاره اسمشون هم یکی دیگه ایمیل رجیستر و میام میگیم دالر دات ایجکس URL مساوی به URL و تایپ باشه پست و دیتا باشه همون اسمش رو زنده باشه و علاوه یوزرنیم و علاوه اینجا پسورد مساوی نظمفات دقت درست می‌داریم و پسورد و یه دونم ایمیل رجیستر مساوی ایمیل رجیستر و ساکسس فانکشن دیتا
تکسش هم نوشتیم تقریبا ظاهرش که درسته. قیافش که همین چیش درسته، مشکل نداره. یوزرنیم درست، پسورد درست، ظاهرا همین چیز درسته، قیافه اینا درسته. من فقط اول کاری کردم که مارس بکنم یوزرز رو و IP اینا رو دونه بگیرم. یوزرنیم داره درست، یوزرنیم و پسورد مثلا میشه با دانه پست پسورد و دانر ایمیل حالا اینجا باشه همون پست ایمیل رجیستر. خب من این رو یه شوانش میتونم بکنم نکنم، شوانش بکنید بهتره و میگیم که فینال مساوی هستش با فینال خودمون میشه دارم پست و بشه ببخشید شما دارم پسورد و این رو بگیریم و اما توکن رو به این صورت من میام از یه در واقع میام از یه مبدل میام استفاده کنم برای اینکه این رو تبدیل کنم. یه لحظه من فیلم رو نگه می‌دارم. خب یه رشته درست میکنم که حالا پایین تو یعنی که تبدیل میکنه استعاره رو به هکسادسیمال اینا و یه دونه فانکشنه دیگه. اینا رو خودتون میدونید اینا یه مقداری میخوام به صورت رندوم درست بشه. رندوم میشه اگه اشتباه نکنم اوپن رندوم پی سی دو وایت اینو یه 32 توش کنیم، یه سی یه توکن 32 وایتی یا نه 100 وایتی حالا هر چقدر بهتون بخواید میذاریم براتون درست پایین تو ایست که در واقع هگزادسیمال از 0 تا 15 اف و از این حرفا یالا معلومات رو نمیتونم بکنم که چیه و اینجا هم یه دارم اوپن رندوم پی سی دو وایت 32 تا بیتی میاد وسط یه دونه مقدار رو تولید. خب حالا میذارم میبینید دیگه اینجا بردام اینا رو نمیشه بگیره چون اجکسه. بله یوزرنیم رو گرفتم، پسورد گرفتم، شمارش کردم، ایمیلی گرفتم، توکن رو هم زدم. خب اولین کاری که باید بکنم ببینم که اول این دیتا در واقع این ایمیل وجود داره تو دیتابیس هم یا نه. اگر وجود داشته باشه نه ما دیگه دو دفعه واسش ایمیل برای یه صفر بلک درست میکنم اینجا و بعد حتما کوئری بزنم. یه کوئری هم با همش اطلاعات رو بکشم بیرون که تابلو یه یوزرز فایندش سلکت رو اطلاعات رو بکشم بیرون و دلار آیتم این صورت رو یه وای رو دلار آیتم رو مسابقه ممایز کنم فچ اسوس رو دلار کوئری. الان من تمام اطلاعات رو دارم میکشم بیرون. میگم ایف اگر دلار آیتم کیه ایمیل یعنی هرچی ایمیل بودش توی دیتابیس هم مساوی رو دلار ایمیل دارم دلار فلگ رو فلگ پرچم میکنم چونش کنم یکیش کنم میگم اگر فلگ مساوی رو کنم یک یعنی اینکه قبلا یکی ثبت نام کردش دو رو برگرده else میشه چی؟ میشه ترای بشه و یه دارم کچ بشه اکسپشن داره و اینجا خواهیم داشت ترای و کچ. حالا اینجا من باید چیکار بکنم؟ میخوام ایمیلم بزنم. من ایمیل زدم شما حالا ایمیل رو که بخواید بزنید اوکی کار میکنه ولی وقتی بخواید HTML بزنید باید حتما این سری کودها رو توش وارد کنید. من فقط اینجا ایمیل رو توضیح میدم چند بار گذاشته. خب بذار تو فیلم بعدی من کلا ایمیل رو